یک طرف معامله توی سکندری، اگه بخوایم طرف معامله رو به عنوان وجه تمایز در نظر بگیریم، طرف معامله در سکندری میشه اونر یا لندلورد که میشه سلر یا لندلورد. اونر خونه یا سلره یا فروشنده است یا لندلورد صاحب خانه است میخواد اجاره بده. اونور در آف پلن یک طرف معامله میشه دیولپر یا بیلدر، سازنده. خب این یک تفاوت دیگه. ولی همیشه اینجوری نیست. درسته؟ چون گاهی اوقات نمیتونن اقساطو پرداخت کنن. نهایتا شما با شخص طرف حسابید، دیگه با سازنده طرف حساب نیستید. یک تمایز خیلی مهمه دیگه بین این دوتا وجود داره. تو سکندری عموما باید پول رو نقد بدیم و تو آف پلن میشه حالا قسط. خب سکندری هم شرایطی داره به نام مورگیج. زمان از همه چی مهمتره. المان زمان رو دارین فراموش میکنین. سکندری means ready. یعنی چی؟ یعنی آماده به تحویل. شما کلید دارید میرید توی اون خونه، حالا یا مستاجرید یا صاحب خونه جدیدید. ولی آف پلن معمولا آن چیزی هست که شما میخرید و در آینده قراره به شما دیولپر هند اوور کنه، تحویل بده. پس اصل موضوع در تایمینگ. چرا شما باید این دوتا تفاوت رو بدونید؟ چرا زمانی که بخواید نید انالیسیس انجام بدید، نیازه اون مشتری خودتون رو بسنجید، باید بدونید که اون مشتری شما دنبال یک چیز آماده است، ready to move یا نه پلن به این دارد که در واقع در آینده فیوچر بخواد این رو تحویل بگیره. خب همونجور که مشخصه آف پلن به معنای buying early یعنی پیش خرید کردن. The developer is credible. اولین و مهمترین رکن اینه که سوالی که توی ذهن اون مشتری شما مطرح میشه در مورد آف پلن اینه که آیا دیولپر credible هست یا نه. credibility یعنی قابل اعتماد بودن. به عنوان یک ایجنت چگونه میتونید به مشتریتون رو تفهیم کنید که این دیولپر، چون خیلی هم رومر یعنی شایعه در مورد دیولپرهای دبی هست به دلیل سابقه بدی که در گذشته وجود داشته که الان دیگه نیست، شما چجوری این کردیبیلیتی رو به مشتری خودتون میفروشید؟ چجوری بهش بیان میکنید که این اعتماد رو انجام بده؟ آره، ولی خب من از کجا بدونم به فرض مثال دیولپر X، من نمیخوام اسم دیولپر خاصی ببرم، دیولپر X دیولپر قابل اعتماد پول من نمیخوره. باریکلا. این مهمترین و اولین رکن. کلاینت شما قراره چی بده و سر چی میترسه؟ سر پولش میترسه. هر چقدر شما بگید امار برج خلیفه رو درست کرده، داماک نمیدونم اونو درست کرده، اینو درست کرده، این اعتماد سازی رو ایجاد نمیکنه. آنچه که اعتماد سازی میکنه در واقع اسکرو اکاونت هست. تعریفش چیه اسکرو اکاونت؟ یعنی که شما یه حساب ضمانتی هزینه پیش دولت امارات و شما مشتری موقعی که میخواد پولش پرداخت کنه واریز میکنه که این حساب. بله. و سازنده بر مبنای این مقدار پیشرفتی که تو ساخت حسابش داره بر این مبنا پول میگیره. از کجا؟ از همین حساب. در واقع در مفهوم عام بهش میگن تراست اکاونت یا حساب اعتماد، حساب معتمد. به این دلیل که همونجور که آقا رضا فرمودند این حساب امانی و تضمینی است نزد دپارتمان اراضی یا همون DLD که پیشتر جلوتر براتون توضیحش میدم که وظیفش چیه. این پول رو از شما دریافت میکنه، در ازای پروگرس و پیشرفت پروژه پول رو به دیولپر ریلیس میکنه. اینجوری پول کلاینت پروتکت میشه و کلاینت میتونه با خیال راحت بره جلو. پس مادامی که دیولپر ما تراست اکانت یا اسکرو اکانت دارد قابل اعتماد هستش. این یکی از در واقع مسیرهایی که شما از طریقش میتونید اعتماد سازی بکنید. یکی دیگه از نکاتی که در مورد فروش آف پلن باید بهش توجه کنید the location is improving. اون لوکیشنی که قراره اون پروژه توش احداث بشه، ایجاد بشه و رشد بکنه همیشه باید رو به رشد و در حال گسترش و ایمپروومنت باشه. حالا من یه سوال دارم. شما از هر دیولپری بپرسید تو هر بریفینگ سشنی که شرکت کنید با این جمله مواجه It's a prime location. پرایم لوکیشن یعنی چی؟ چرا یه لوکیشن پرایم یه لوکیشن دیگه پرایم نیست؟ چه چیزهایی باعث میشه که یک لوکیشن برای آف پلن بایر پرایم به نظر برسه؟ نه اینکه
خب هیچ بقالی که نمیگه ماست من ترشه. چه واقعیتی رو اینا همه کلاینت ها میدونن که تو سراغ هر دیولپری بری میره بهت میگه this location is prime, this is a perfect location. این قابل قبول نیست، فقط رو کلامه. چه پروفی رو میارید که این لوکیشن در حال گسترش و ایمپرووینگه؟ چک می‌کنیم ببینیم در آینده قراره چه اتفاقی بیفته، مثلا اسکان مترو قراره بیا، خط مترو بیا، یا مثلا قراره بیمارستان، مدرسه، امکاناتی که میخواد اون منطقه بیاد اینا رو بررسی می‌کنیم. پس اکسسیبیلیتی یا دسترسی یکی از موضوعاتیه که باید مطرح بشه دیگه. جان نزدیک بودن به سنترال هوای دبی مثلا این همون اکسسیبیلیتیه دیگه، به مراکز خرید، فرودگاه، مدرسه، همه این دیگه. میشه هم صحبت بکنیم که کیا دارن تو لوکیشن کدوم سازنده آها. اونجا میرن، مثلا اگه اعمار داره بیاد تو آفرین. دوستان ممکن خیلی خوب باشه، کیا دارن اونجا سازن، آفرین. نیبرهای ما کیان توی اون لوکیشن، مستر دیولپر هایی که توی اون لوکیشن فعالیت ساخت و ساز دارن از اعتبارشون اتوماتیکلی به کوچیک‌ترا میبخشن. وقتی مثال عرض میکنم، مثلا نخیل داره توی یه لوکیشن میسازه، اگر یک دیولپر تازه وارد به مارکت توی همون لوکیشن شروع به ساخت و ساز کنه، اتوماتیکلی از اعتبار نخیل بهش اعتبار داده میشه. خیلی از دیولپرهای جوان میان میگن من دارم جایی میسازم که امار داره میسازه، من دارم جایی میسازم که مثلا کامیونیتی شوبا داره ساخته میشه، پس از اعتبار اون اعتبار دریافت میکنه. چه چیز دیگه ای در مورد لوکیشن میتونه به ما کمک کنه که به کلاینتمون تفهیم کنیم که این لوکیشن پرایم؟ پس یکی شد اکسسیبیلیتی، دیگری کردیتی که از مستر دیولپرها میگیریم دیگه. آینده اون لوکیشن دیگه که کپیتال اپریشیشن داشته باشه یا بتونه به راحتی اگه از کجا میفهمیم این لوکیشن قرار کپیتال اپریشیشن داشته باشد یا نداشته باشد؟ مثلا اگه ما داونتاون رو در نظر بگیریم الان خیلی مثل که آلردی بالاه، بخاطر اینکه تعداد پلات هایی که اونجا هست الان کم، پس ساخت و ساز نمیشه، پروژه های جدیدی نخواهیم داشت. ولی یه جایی مثلا مثل همون دوبای ساخت که در نظر بگیرید کامیونیتی هم ساخته نشدن، پس جای رشد داره که میتونن مثلا بیان پروژه های جدید دقیقاً. بسازن. دنسیتی یا تراکم یکی از دلایل اصلی افزایش قیمت. هر چقدر دنس‌تر باشه اونجا افزایش قیمت پایین‌تر. شما مطمئناً در بیزینس بی اون رشد قیمتی که در مثلا لوکیشن میدان افزایش قیمت خواهد داشت نخواهد داشت، چون دنسه، متراکم شده، پر شده، ساخته شده. همینجور که ایشون گفت پلات‌های خالی دیگه‌ای باقی نمونده تقریبا. خب چرا باید اون آف پلن بیاد اونو بخره وقتی ما میگیم the product is in demand؟ یعنی این محصول تقاضای زیادی دارد. چگونه میتونیم ثابت کنیم که این محصول که حالا میشه یه یونیت یا آپارتمان خیلی پرتقاضاست، خیلی چششون دنبال این کار انجام بدن؟ این خیلی راحته اثباتش به یه خریدار. چجوری بهش اثبات میکنی که آقا چیزی که داری میخری این دیمند، همه چششون دنبال اینه که اینا بخرن، نه حالا اسپسیفیکلی یه یونیتو، مقوله آف پلن رو. بعضی از چیز قبل از لانچ فروخته میشه. این یه نکته. زمانی که جمله شما درسته، ولی باید یه ساپورت مستند داکیومنتد داشته باشه تا ازت بپذیره. اینم میشه. اپلیکیشن ها رو چک می‌کنیم. چه اپلیکیشن؟ DXB Interact به شما نشون میده که ریت سرعت خرید و فروش یا میزان یا همونجور که ایشون گفت لیست حتی اویلیبیلیتی که شما از لحظه لانچ تا الان نشون میده که توی 1.5 ماه 80% پروژه رفت. اینها نشون میده که این پروداکتیه که تقاضا دارد. ذهن انسان جوری طراحی شده که وقتی یه چیزی خواهان داشته باشه اتوماتیکلی میره دنبالش. چرا وقتی یه چیزی رو لیمیت میکنن صف میکشن مردم براش؟ یک از ترفندهای تبلیغاتی توی همه جای دنیا میدونی چیه؟ ظرفیت محدود. این کلمه ظرفیت محدود به صورت روانی شیمی ذهن شما رو اینجوری میکنه برم بگیرم تا تموم نشده منم بگیرم. و این موضوعی هستش که باید بهش بله خواهش بعد از لانچ قیمتش بعد از لانچ یعنی شما اگر تو زمان لانچ قبلش بخواید این واحد رو بگیرید 1% تخفیف شاملتون میشه.
این میشه فاینانشال در واقع پرسپکتیو، یعنی از دیدگاه، از منظر مالی به قضیه نگاه کردن. این موضوع نمیتونه روی تقاضا تأثیری داشته باشه. اتفاقا گاهی اوقات این موضوع در ذهن افراد منفی هم میشود که چرا این الان ارزونه بعدم گرونه، لابد یه چیزیش هست که الان ارزونه. درست میفرمایید، ولی اون نکته که باید بهش توجه بکنید اینه که اصلا طبیعت یک پروژه آفلن جوری طراحی شده، تعبیه شده که به خریدارش فلکسیبیلیتی یا اون انعطاف لازم رو بده برای پرداخت کردن. شاید اون اینوستور همین الان کل پول اون یونیت توی جیبش موجود باشه، اما احساس این که داره ذره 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 این پول رو تزریق میکنه هم حس خوبی بهش میده، هم بیزینسمن ها دوست دارن با پولشون کار کنن و از سود پولشون سرمایه گذاری کنن و این بهترین فرصت رو به اینها میده که اون انباشت سرمایه رو نیان از سرمایه ملک رو بخرن، با سرمایه کار کنن و با سود حاصل از سرمایه اقساط اون دیولپر رو پرداخت بکنن. پس پیمنت پلن هم میتونه یکی از عوامل در واقع ترغیب کننده باشه برای فروش آف پلن. خب جذابیت سکندری برای افراد چی هستش؟ جدا از این که خب خیلی ها نیاز دارن همون موقع برن تو خونهشون زندگی کنن، من کاری در مورد اند یوزرها ندارم. خیلی از سرمایه گذارها هم هستن دوستان آف پلن نمیخرن، میرن ریسیل میخرن. طرف همون موقع دلش میخواد دستش به رنتال اینکام برسه، یعنی تارگتش اینه که من بخشی از سرمایه‌ام رو تبدیل به مولد پول میکنم. آف پلن تا بیاد تبدیل شه به رنتال اینکام 2 3 4 سال ممکنه طول بکشه تا تحویل اتفاق بیفته، اما توی سکندری شما ایمیدیتلی به رنتال اینکام دست پیدا میکنید. کاری که شما گاهن با گمان زنی و اسپکیولیشن توی آف پلن یا با حدس و گمان یا با اعداد ارقام تقریبی انجام میدید، توی ریسیل خیلی این کامپریزن ها راحت تره. چون شما وقتی میخوای خونه آماده بخری، بغلیش فروش رفته، بالایش فروش رفته، زیریش فروش رفته، هیستوری خرید و فروش داره و خیلی راحت تر میتونه اون خریدار ببینه آره داره به قیمت میخره یا داره زیر قیمت میخره یا داره بالای قیمت میخره. پس این کامپریزن خیلی راحت تر انجام میشه، در نتیجه نکته مثبتی هست برای سرمایه گذار. less future risk. مسلما آف پلن هر چقدر شما اسکرو اکانت رو بگید و غیره و ذالک رو بگید، یک حاله ای از ریسک همیشه توش وجود داره که ریسیل این ریسک رو دیگه نداره. دقیقا مبادله کالا به کالاست، پول میدی سند میگیری، ریسکی وجود نداره. خب جلوتر خیلی دقیق‌تر و موشکافانه‌تر در مورد سوالاتی که کلاینت‌های آف پلن و ریسیل ممکن است شما بپرسن و چجوری جوابشون رو باید بدیم رو کاور می‌کنیم امروز. اما قبلش بریم سراغ what agents actually do و این جمله the job behind the job. یعنی چه the job behind the job؟ یعنی در واقع مثلا من فروشندم اما فروشنده ملک نیستم، من کارم اینه که بیام اول اون مشتریمو آگاه کنم، بهش یاد بدم، آموزش بدم و بعد بیام بفروشم بهش اون چیزی که میخوام. یعنی حس میکنم اول قبل از اینکه من یه بروکر هستم یه تیچرم. ببینید ما یه صور ظاهری شغلمون رو داریم، بروکر، کسی که به شما ملک میفروشه یا اجاره میده، اما یه کوه مقدمات پشت اون شغل ما وجود داره. یک سری اتفاقات اون پشت جاب ما اتفاق میفته که باعث میشه ما بشیم یک ایجنت موفق. جاب بیهایند جاب که یکیش میشه ادوکییت کردن اون کلاینت، یک سری سلسله اقداماتیه که باید انجام بشه تا شما اون فرد آماده بکنید برای پذیرش در واقع مقوله فروش. You translate the market into decisions. ببینید وظیفه شما ترجمه کردن، ترجمه اینجا به معنای این نیست که از زبانی به زبان دیگر، منظور اینه که یک اوتسایدر، ببینید ما در علوم یک اوتسایدر داریم یک اینسایدر داریم. الان اگر دو نفر متخصص آیتی اینجا بشینن در مورد اصطلاحات آیتی با هم صحبت کنن، هیچ کدوم از ما هیچی از این سر در نمیاریم. پزشکا رو دیدید وقتی میخوان مرگ بیمار رو به هم دیگه اطلاع بدن برای که مثلا همراه بیمار اونجاست نفهمه، میگه ویدروال داشته متاسفانه استاپ هارت بیتش استاپ کرد و خدا چیز شو پس اوی کرد رفت.
اینا رو نمیفهمه. این آقا این قلبش وایساد مرد. پس یک سری ترمینولوژی‌ها وجود داره، یک سری اصطلاحات وجود داره، یک سری مفاهیم وجود داره که برای کلاینت اصلا قابل فهم نیست و یکی از ناموفق ترین ایجنت هایی، یعنی نه یه شخص ها، ناموفق ترین ایجنت ها اونایی هستن که بلد نیستن اینو به زبان عامیانه برای یارو ترنسلیت کنن، نمیتونن بهش تفهیم کنن چی واقعیه چی صرفاً مارکتینگه، نمیتونن بهش بفهمونن آقا این قیمتش بالاست. چرا؟ چون بلد نیستن ادله علمی که خودت میدونی رو به یارو انتقال بدید. فن انتقال ضعیفی دارن. کسانی که میتونن تکنیکالیتی رو به simplified language یا زبان ساده ترجمه کنن، ترجمه منظورم نیست که از زبانی به زبانی، یعنی این چیز پیچیده رو simplify کنن و اصطلاح ما تو فارسی میگیم شیرفهمش کنن که آقا این اوورپرایسته. درسته این خونه رو تو خیلی دوستش داری، سکندری رو در نظر بگیر. من ایجنت اولین رکنم چیه؟ اولین دیوتی یه ایجنت پروتکت کردن کلاینتشه. به جای اینکه بهش بگیم آقا درسته تو اینو دوست داری ولی من ایجنت میدونم این داره به تو گرون میفروشه، باور کنید به جای اینکه کلاینت از تو رو برگردونه و بره با یکی دیگه همون خونه رو بخره، به تو اعتماد بیشتری خواهد کرد. چرا؟ تو داری پروتکتش میکنی، دنبال این نیستی جیبشو بگیری پولش ازش بگیری. آقا ببین اوکی you love it but it's overpriced. این فراتر از قیمت واقعیشه. چرا؟ ببین اینو نگاه کن، تو این تاریخ این سه تا دونه کامپرابلاش فروش رفتن با 30,000 40,000 60,000 و 100,000 درهم پایینتر. تفاوت خاصی هم با این یونیت ندارن. یونیت الان اوورپرایسته. این اعتماد خریدنه، این انتقال درست اطلاعات. و یا اینکه شما نمیتونید بیایید اهداف بلند مدت سرمایه گذاری رو برای فرد که تو این کامیونیتی که الان داری خرید میکنی چه اتفاقاتی قراره بیفته، اتفاقات رو نمیتونید درست براش بیان کنید. نمودار و آمار و ارقام شاید برای خیلی قابل درک و قابل فهم نباشه. باید شما بتونید اینو به زبان ساده سیمپلیفاید شده براشون بگید. خب یکی از وظایف ما به عنوان ایجنت ها این هستش که مدیریت بودجه برای کلاینت انجام بدیم، زمانبندی ها رو تنظیم کنیم، انگیزه ایجاد بکنیم و در عین حال بچه‌ها چه در خرید کی دیسیژن میکره؟ ما میک دیسیژن میکنیم یا خریدار؟ کی باید دیسیژن میکینگ رو انجام بده؟ باریکلا ما این که دیسیژن میکینگ انجام میدیم. خریدار عملا مثل دستگاه ATM میمونه، پولو میده فقط. کی دیسیژن میکره؟ ما. کی معرفی میکنه؟ ما. کی رد میکنه؟ ما. کی اپروو میکنه؟ ما. پس ما دیسیژن میکریم. پس تصمیم گیرنده در مورد دیل ما هستیم. هنرمند آن کسی که بتونه به درستی این تصمیم گیری رو برای کلاینت انجام بده. ببینید تمام، یعنی مثل این میمونه که تمام اون پازل رو میچینی، فقط تیکه آخر رو میدی دستش که هم دکمه قرمز رو اون فشار میده، پی اون میزنه، اوکی؟ ولی چیدمان رو شما انجام میدید. پس شما زیرسازی رو انجام میدید، نهایتا یه دکمه قراره فشار بده. realistic expectations هیچ وقت متوسل به بزرگنمایی، دروغ گفتن، فشار آوردن، پوش کردن و ایجاد توقعات غیر واقعی توی اون ذهن فرد یا اصطلاحاً همون رویا فروشی نباید بشیم. چون در نهایت یک کلاینت راضی برای شما چند تا کلاینت میتونه بیاره؟ یه قانونت عددش خیلی مشخصه. یک کلاینت راضی چند تا کلاینت برای شما میاره؟ 3 تا. یک کلاینت ناراضی چند تا کلاینت ازت میپرونه؟ 10 تا. پس حواستون باید باشه یک کلاینت ناراضی برابر با 10 تا لید از دست دادن، یک کلاینت راضی برابر با 3 تا لید به دست آوردن. پس حواستون باید باشه که ریالیستیک اکسپکتیشنز یا انتظارات واقعی رو توی فرد پدید بیاریم. خب advertise properly، به درستی ادورتایز بکنید. اگر قراره تبلیغاتی انجام بدید، اگر قراره در سوشال میدیا چیزی رو پرزنت بکنید، باید به نحو احسنت و به نحو مطلوب انجام بدید که حالا جلوتر در مورد اینکه چه رگولیشن هایی رو باید رعایت بکنید و دبی چجوری نظارت میکنه روی ادورتایزمنت شما هم صحبت میکنیم امروز. داکیومنتاتون رو باید صحیح انجام بدید که میشه فرمایی که در اسلایدهای بعدی توضیح میدم که چه فرمایی رو شما باید بشناسید، چه فرمایی رو باید چجوری پر بکنید، برای خرید و فروش، برای اجاره به چه شکلی باید انجام بدید. این خیلی مهمه. misrepresentation یعنی تقلب،
از هر مدل تقلبی میتونه باشه. اوکی، پس از تقلب تا جایی که جا داره، جا دارن نه که اصلا کلا باید ازش اوید بکنید و این خیلی اصطلاح عامیانه است، تمیز کار کنید. اوکی، تمیز کار بکنید، تر و تمیز و شسته رفته باید کار بکنید. حالا اینا رو همه رو توضیح میدیم به چه شکلی این اتفاق میفته. این جمله رو من از شما میخوام بپرسم، این جمله درسته یا غلطه؟ طرف ملک رو دوست نداشت، طرف پروژه رو دوست نداشت، نشد، رفت، از دست رفت. درسته؟ طرف پروژه رو دوست نداشت. آفرین. 90% مواقع پروژه مشکلی نداره، تو مشکل داشتی که دیل از دست دادی. ببین کسی که پا میشه بالاخص از یک کشور دیگه میاد دبی، بلیط هواپیما میخره، مثلا فرض کن یه نفر از انگلستان یا از هند پا میشه میاد اینجا، یعنی قصد خرید بالای 90% است. هیچ شخصی به خودش این فشار رو نمیاره پاشه بیاد 20 روز دبی هزینه هتل بده، میخواد بخره. پس اینتنشن وجود داره. پروژه رو دوست نداشت، نه پروژه رو دوست داشته، تو بلد نبودی. سلو فالو آپ های کند و نامناسب با فرد. ببینید وقتی که یک فردی وارد مارکت ریل استیت به عنوان خریدار یا سرمایه گذار یا هر چیزی وارد میشه، حالا مارکت رنت رو من جدا میکنم چون جداگانه کامل توضیحش میدم، من در مورد خرید دارم حرف میزنم، either off plan or secondary فرق نمیکنه. این وارد مارکت میشه، میخواد خرید انجام بده، مارکت پر از چیه؟ ایجنت، پر ایجنته. اوکی، و کافیه شما پراپرلی فالو آپ انجام ندید، به راحتی از شما کولدان دل سرد و با بعدی میره برای انجام خرید. اگر نقشه راه درست به تصویر نکشی که آقای کلاینت، خانم کلاینت قراره A, B, C, D رو انجام بدیم. بچه ambiguity tolerance یه ویژگی انسانیه به نام میزان تحمل پیچیدگی ها و چیزهای پیچیده. بعضی افراد دیدید اینا این حالت هم میز کارشون رو وقتی می نگاه میکنیم مدادش اینجاست، اینش اینجاست، همه چیش منظم و مرتب، وقتی نگاهش میکنیم یه عجب میز مرتب. بعضی هم دیدی شلخته، این اینور اون اونور. هر دوتاشون هم کارشون رو خوب انجام میدن. فرقشون اینه که یکی امبیگویتی تالرنس بالایی داره، یعنی تحمل برآشفتگیش خیلی بالاست. اوضاع که به هم میریزه این تحمل ذهنش میکشه اینا تحمل کنه. بعضیا برآشفتگی میریزتشون به هم، کافیه حس کنه قرار نمیدونه بعدش چی میشه، یعنی این توضیح براش ندادی که استپ A اینه، B اینه، C اینه، D اینه، این به هیچ عنوان اصلا حواسش نیست تو داری چی رو توضیح میدی. این فقط داره دنبال میگرده بعدش قراره چی بشه، بعدش قراره چی بشه، بعدش قراره چی بشه. اولین کاری که میکنید رودمپ اتفاقات رو باید براش به تصویر بکشید. این آن کلیر نکست استپ باعث میشه فرد از دست بره. پیپرورک کانفیوژن، یه سری کاغذبازیایی باشه انجام بدی که اصلا ربطی بهش نداره. ما اینجاییم که کاغذبازی‌ها رو ما انجام بدیم، نباید کلاینت درگیر کاغذبازی بکنید. اطلاعات بهش بدید. اگه درگیر کاغذبازی کردی، بعضی اصلا نمیتونن بروکراسی و کاغذبازی رو تحمل بکنن. و بدترینش last minute surprise، طرف اومده خونه رو خریده، آقا راستی یادم رفت بهتون بگم یک نکته‌ای هم که وجود داره، این اصلا فری هولد نیست که این لیز هولده. یارو سکته میکنه همونجا. حالا فرق فری هولد و لیز هولد که دیگه میدونید چیه. فری هولد یعنی که سند عرصه و ایام به نام شما میشه، لیز هولد یعنی 99 ساله به نام شما میشه. آقا بعد چه اتفاقی برای یارو میفته؟ این سورپرایزهای بزرگ، یا مثلا تو آفلن معمولا ما سورپرایز زیادی نداریم چون دیولپر همه چیز از اول میچینه، شسته رفته میکنه و میره، خیلی کم پیش میاد یهو پیمنت پلن عوض یا نمیدونم لی‌اوت عوض بشه اون واحدی که تو میخری. ولی تو سکندری سورپرایز زیاد داریم. مثلا میایم درست دوبای رست رو چک نکردیم، خونه روش مثلا لین هست، روش رهن هست، سندش در رهنه، نگفتی به یارو، یه موقع سند زدن میگه آقا سندش در رهن، 2 ماه باید صبر کنید تا در رهن در بیاد. شما جای کلاینت چه اتفاقی میفته؟ اون دیل براتون همونجا تموم میشه. سورپرایزهای ناگهانی، این که شما همه نقاط رو از قبل بهش فکر نکرده باشید، میتونه تاثیر بسیار منفی روی رابطتون با فرد مشتری داشته باشه. خب تا اینجا سوالی هست؟
بعد من یه سوال قبل از اینکه وارد موضوع بشم در مورد سطح زبان انگلیسیاتون بپرسم. How's your English? That much fluent. What about you? I guess it's fine. You guess it's fine. Okay. You studied English before? No. No. You learned it here? I just watched a lot of movies. It's nice. So you can speak English. Okay, good. What about you? It's not good. It's not good. Yes. It's not good? Okay. بسیار عالی. حالا پرسیدم دلیلشو بعد براتون توضیح میدم که چرا پرسیدم. خب. اولین باری که وارد مارکت ریال استیت میتونم بپرسم کار میکنی ریال استیت؟ املا؟ آره. نه من کار از این چیز دیگه است. ولی یه پروژه‌ای الان چند وقت استارت دادم حضور ریال استیت. شما؟ Developer background. Developer background. Which one? Okay. Okay, we met before. Actually, we had a meeting a few weeks ago. Really? Yeah, AQ Development. Oh, AQ, I saw you. And you told me your English is good. Why do you speak Yeah. English so fluently? Yeah, I remembered you. And what about you? So. دیدید وقتی وارد مارکت میشید به عنوان یه نیو کامر میگن DLD عقود تایتل ببینید یارو اینجوریه اینا چیه؟ اینا هیچ کم برای توضیح نمیده اینا چیه درست و درمون. این ترمینولوژی ها با کرات اینا رو شما میشنوید و نمیدونیم اینا چیه. اشکال اصلی هم که وجود داره اینه که آموزش در ریال استیت به نظر من صرفاً اون در واقع کتاب و سرتیفیکیت ها نیست. یه آموزش خیلی شورت و موجز و تو د پوینتی باید وجود داشته باشه. همه اینا رو به اون شخصی که میخواد وارد این بازی بشه، وارد این سیستم بشه بدونه. حتی وقتی میری تو دیولپر هم فکر نکنم به این شسته رفتگی براتون توضیحات لازمی رو داد. اصلا به ابدا. چون مین تارگت، مین در واقع ایمشون فروشه. اوکی؟ پس لازمه اینه که شما با ترمینولوژیا و اینکه دیل اصلا چه شکلی کار میکنه و چه جور رگوله میشه. رگوله شدن یعنی رگولیتد شدن، تو فارسی میشه رگوله شدن که فرانسه هم اومده، یعنی اینکه این دیل چگونه اتفاق میفته، چه رگولیتوری بادی هایی روش نظارت دارن و به چه شکلی موضوع اتفاق میفته و رقم میخوره. ببینید یکی از مهمترین چیزهایی که هست اول از همه این سه تا کاتگوری شما باید یادتون باشه: آف پلن، سکندری و رنتال. این سه تا کلمه رو شما زیاد میشنوید که الان آف پلن و سکندری کامل ما با هم دیگه مرور کردیم. رنتال هم که گفتیم که یکی از مسیرهای کسب درآمد در ریال استیت با اجاره دادن خونه ها هستش. خب من اینو اجازه بدید که اول وارد ترمینولوژی ها بشم و بعد برمیگردم در مورد اینا توضیحات لازم رو میگم. خب DLD، RERA، DREI، ترخیصی، اجاری، عقود، اینا کلماتیه که به کرات میشنویدشون. من اینو با رسم یک شکل براتون توضیح میدم که شما خیلی راحتی موضوع رو متوجه بشید. What does it stand for? مخفف چیه؟ Dubai Land Department. چی کار میکنه؟ وظیفه دوبای لند دیپارتمنت در ترانزکشن های آف پلن، سکندری، رنتال، کلا ریال استیت چیست؟ قوانین رو تنظیم میکنه. بسخواهی میکنم توی جلسه هستم، یک ساعت دیگه بهم زنگ بزن. خب من چیکار میکنه گفتیم؟ ببینید DLD کارهای مربوط به سازمان اراضی دبی میشه دیگه. کاری که مربوط به اینکه مثلا این ملک زمینش از کیه، چیزایی که مربوط به زمینه، خاکه، نه ساخت. خب این شما میدونید یه جمله میگید که اون جمله یه دونه یک اپسیلون از کار، یک جمله عمومی. تمامی قوانین و مقررات حاکم بر ریال استیت را ایشون تبیین میکنه. تنظیم کننده قانون اساسی کانستیتوشن ریال استیت رو این مینویسه. اوکی؟ پس میشه در واقع
اون مانیتورینگ بادی یا ناظر بر تمام اتفاقات ریال استیتی که در امارات اتفاق میفته، در دبی اتفاق میفته، میخواد آف پلان باشه، میخواد سکندری باشه، میخواد هر آنچه که هست باشه. عذرخواهی میکنم یه لحظه. یحیی کجاست؟ چرا این روح سرگردانم وسط میچرخه؟ عذرخواهی میکنم ببخشید. خب پس DLD میشه Regulatory Body یا همون بادی که میاد در واقع تمام قوانین و مقررات تنظیم میکنه. خب DLD 3 تا بازوی اجرایی داره، 3 تا آرم داره برای اینکه بتونه این رگولیشن ها رو تحکیم کنه و اجرا بکنه. آرم شماره اولش ررا هست. ررا وظیفش چیه؟ قبل اینکه بریم به این اسلاید توجه بکنیم. پس DLD it's the umbrella that most official real estate services sit under. یک چتره که همه این real estate زیرش قرار میگیره. When people talk about official procedures, they're usually talking about processes connected to DLD services and platforms. خب RERA بازوی اجرایی برای رگوله کردن ایجنت هاست. Standards. How brokerage is practiced, what's acceptable, what's not. این شرکت چجوری باید فعالیت بکنه، چه شکلی باید کار بکنه، چه چیزی در این شرکت قابل قبول، نه شرکت منظور سازمان داخلیشه، به عنوان یک بروکرج، به عنوان یک آژانس املاک از دید دولت دبی، از دید DLD باید چجوری عمل بکنه، چه بایدها و نبایدهایی رو باید اجرا بکنه. اینو ررا مشخص میکنه، در واقع بازوی اجرایی میشه. Compliance, advertising, permits, professional cards and market governance. روی قسمت‌های در واقع تبلیغاتتون، محتوای تبلیغاتتون، نحوه برخوردتون، حق و حقوق کلاینت در مقابل شما و بالعکس میاد قانون‌ها رو اعمال میکنه. Credibility, clients feel safer when you operate the RERA way. وقتی زیر یک بروکرج فعالیت میکنید، اینجا یه بروکرجی که ررا داره، یعنی همه چیز قوانین ررا رو رعایت میکنه، رگولیشن ها رو رعایت میکنه. وقتی زیر این کار میکنه، میگی من شرکت، حالا من صرفا نمیگم که بگیم من دیوندو، وقتی میگی من با دیوندو یه نوعی کار میکنم، یعنی من دارم زیر مجموعه یک کمپانی دارای ررا و وابسته به DLD دارم فعالیت میکنم و این خودش بسیار اعتماد سازی انجام میده برای مشتریتون. پس ررا میشه بازوی اجرایی برای بروکرج ها، بایدها و نبایدها و کارهایی که ما باید انجام بدیم یا انجام ندیم رو بهمون توضیح میده. یکی دیگه از ارکانی که وجود داره در واقع هستش DREI. شما مثل هر پروفشن دیگه‌ای، مثل هر علم دیگه‌ای، مثل هر چیز دیگه‌ای باید بدونید it's an ongoing process. یک پروسه ongoing، یک پروسه‌ای که در حال رشد و در حال تغییره. پس لازمه اون این هستش که افرادی که توی این موضوع درگیرن، agents، دانششون چی باشه؟ بروز باشه، up to date باشه، سرتیفیکیت های لازم رو داشته باشن. قسمت education، آموزش، سرتیفیکیت ها و همه این موارد مرتبط با این رو در واقع DREI به عهده میگیره. قسمت educational دبی لند دیپارتمنت میشه DREI که موظفه چی رو آموزش بده؟ سرتیفیکیت ها رو صادر بکنه، دوره های آموزشی رو صادر کنه. شما قبل از اینکه بتونید لایسنس ررا بگیرید باید برید توی دوره های آموزشی مورد تایید DREI شرکت بکنید، اونو اپروو بشید، بعد آزمون بدید که لایسنس ررا بگیرید که مثلا بتونید برید بروکرج بزنید. به این شکل هستش. و بعدی اینم که اینجا گفته it is tied to your professional credibility, training, certifications matter in Dubai. It's where the industry pushes best practice habits, not just theory. معمولا دورای کارآموزی، کارگاه‌ها، ورکشاپ‌هایی که خود DLD برگزار میکنه زیر مجموعه DREI هست. این کلمه رو تا حالا دیدید؟ نه، ترخیصی.
It's how Dubai keeps the market cleaner and more trustworthy. It's how you stay safe, correct permits, processes, reduce risk and violations. پرمیت ها بالاخص مجوزات مرتبط با تبلیغات. شما وقتی میخوای تبلیغ بکنی برای اینکه از دروغگویی و misrepresentation جلوگیری بکنه DLD اومده یک ارگانیزیشن گذاشته به نام ترخیصی که این میاد چیکار میکنه؟ میاد پرمیت میده برای ادورتایزمنت های شما که چجوری ادورتایز کنی، چی رو بگی چی رو نگی تو تبلیغاتت که رولز و رگولیشن رو زیر پا نذاشته باشید. این تبلیغات باید وقتی که زیر ساخته میشه بفرستیم تایید بشه یا نه؟ ببینید این به این شکله که اکثرا میان QR کد براش تعریف میکنن دیولپرها مثلا. چرا؟ چون مثلا خود دیولپرها هم که میدونید زیر مجموعه یعنی باید زیر نظر این باشه. هیچ دیولپری نمیتونه جو عشقی برای خودش بره پلات بگیره بسازه. اونا هم این قوانین رو میدونن، یه سری چیزا رو هم میدونن، به شما میگه این کارو نباید بکنی، اینو نباید بگی، اونو نباید بگی، بعد بر اساس اون پرمیت بهت میده که مجوز رو بیا فیلم برداری کن، بیا اینو بگو، اونو بگو، به QR کد تخصیص میده. هیچ نظارتی بعد از ساخت نیست، اونم قبلشه. چرا؟ حتی برای بعد از ساخت برای خونه‌ای هم نه بعد این مدیایی که داره ساخته میشه با تبلیغات خب اون چنل تبلیغاتی که وجود داره. اون مدیایی که ما آماده می‌کنیم بریم داکیومنت باید نه ببینید اینجا این مجوز نیست که بنویسه مجوز صادر کنه بده دستت. نه منظورم اون چیزی که ساخته میشه باید بریم اونا تایید کنن بعد ما نه بهت میگه خط و خطوطو بهت میده، میگه آقا اینا رو بگو، اینو نگو، اونو نگو، اینجوری نگو، مثلا آقا به فرض این کارو نکن، حالا اسپسیفیکلی میگم یه مثال میزنم اینو باید رعایت بکنی. خب تو دیگه حواست هست رعایت، نه اینکه تو بسازی تازه بفرستی اونجوری که هیچ، اینا با یه عالمه نیرو استخدام کنن بشینن اینجا پشت کامپیوتر میدیاهای شما رو چک بکنن. نه. خب ایجاری چیه؟ یه لحظه اینجا افتاد DLD و ررا و DREI و ترخیصی چی هن؟ یعنی دیگه اگه از این به بعد کی بهتون بگه مثلا ررا، میدونید ررا یعنی چی، میدونید DLD یعنی چی. خب ببینید ررا میشه لایسنسی که به شما مجوز فعالیت در زمینه ریل استیت رو میدهد. لیوندو اگر ررا نداشت نمیتوانست در زمینه ریل استیت فعالیت بکند. کار بعضی وقتا سوال میپرسن که آیا هممون باید ررا داشته باشیم؟ Not necessarily at early stages. در early stage هایی که شما تازه وارد سیستم میشی، 1 سال 2 سال حتی داری کار میکنی، زیر یه در واقع ررا هولدر داری کار میکنی. در مرور زمان اگر تجربه کافی رو به دست بیاری بله میتونی ررا بگیری، حتی کماکان با همون بروکرج باشی و بمانی، یکی بری اصلا بروکرج خودت رو تأسیس بکنی. بله اینا کامپلاینس داره، دوره داره، آزمون داره که دوباره ررا میاد به DREI میگه تو امتحان بگیر ازش تو براش تمدید کنه. ببینید اومدن اینو قشنگ مدل کپی برداری مدل غربیه. یعنی تو کشورهای غربی دقیقا همینجوری یه رگولیتوری بادی هست، چندین شاخه زیرشن که اینا رو تنظیم میکنه و نظارت میکنه. و نکته‌ای که وجود داره اینه که در واقع DLD دعوای بین سازنده و خریدار، نمیدونم دعوای بین لندلورد و تننت، همه اینا رو میاد کنترل میکنه. همینه. ببینید ما همونجوری که خدمت عرض کردم ما با یه مقوله پویا طرفیم، چون قوانین عوض میشه، آپدیت داریم، پس اون شخصی که تو این زمینه کار میکنه موظف آپدیت باشه. نمیتونه که مثلا سیستم 5 سال پیش با الان خیلی متفاوته. اگه من با آداپتر سیستم 5 سال پیش برم الان دیگه نمیتونم فعالیت کنم. اوکی؟ خب What اجاری means for you. اجاری چیه؟ خیلی هم این کلمه رو به کارات میارن، مخصوصا اونایی که رفتن نمیدونم شرکت ثبت کردن میخوان اقامت بگیرن، اجاری میکنن. اجاری چیه؟ شغل نقشش چیه؟ فانکشنش چیه؟ تاریخ مبلغ اینجا یه شرکتی رو مثلا یک مرجی رو میگیرن میگن اینجا رو مثلا گردش انسان بخوره. نه اون مال مقوله‌ایه که اصلا کلا ماهیت اجاری یعنی قرارداد مؤجر مستاجر یا لندلورد تننت، تننسی اگریمنت که توش طول دوره شارژ های ماهیانه، هزینه ها، دیوا یا همون بحثای
آب و گاز و یوتیلیتی، اجاره بها، اینکه چند چک، 2 چک، 3 چک، 4 چک، 6 چک، 12 چک، تک چک، همه اینها توی اون وارد میشه و آفیشال هست. آیا خوبه که چون بعضی وقتا بدون این هم با یه قولنامه خیلی ساده هم یا خونه اجاره میکنن، کدوم بهتره؟ کدوم اجاری؟ چرا ممکنه اجاری هزینه‌هایی رو به شما تحمیل بکنه به عنوان یه تننت، ولی شما رو در مقابل خیلی چیزا پروتکت میکنه. فردا اگه با لندلوردت دچار مشکل شدی، اینه که اجازه میده تو برداری بری محکمه باش شکایتشو بکنی یا با هم دیگه وارد دعوای قضایی بشی. اگه این وجود نداشته باشه هیچ کاری انجام نمیتونید بدید. پس در واقع این کژوال نیست که باید باشه یا نباشه، بایدیه و ماسته و باید داشته باشه، مگر اینکه شورت ترم. شورت ترم که دیگه این چیزو نداره، 1 ماه 2 ماه 3 ماه این چیزا رو نداره. عقود چیه؟ بفهم. مشتری قرارداد می‌بنده با سازنده. عقود مال آفلنه. عقود یعنی در واقع سند موقت میشه بهش گفت، ریجیستریشن. ببینید شما وقتی یه خونه رو میخری، آفلنی رو میخری، باید یک رابطه‌ای بین شما و اون سازنده باشه که بعدم ختم به چی بشه؟ به سند بشه. به این میگن عقود. از کلمه عقد میاد، یعنی قرارداد. اوکی؟ و it's part of the formal structure around off-plan sales. It's not of reasons though by off-plan feels systematized. Systematic کردن off-plan در واقع. off-plan چون خیلی ها برای پیش خرید با داکیومنتاش خیلی کار دارن، خیلی دوست دارن یه چیز فرم و روباستی دستشون باشه، پولی که دادن مشخص باشه، که میشه همون بحث عقود. خب قبل از اینکه من فلش بک بزنم و یه مقدار دیگه ای درباره آف پلن و سکندری و رنتال صحبت بکنم، اگر سوالی در مورد این قسمت دارید بفرمایید، اگر نه که ادامه. عقود شما به عنوان یک کلاینت وقتی میرید آف پلن پراجکت میخرید، در واقع دارید چی؟ وارد یک رابطه تعاملاتی میشید با دیولپر. این قولنامه بین تو و دیولپر بهش میگن عقود، که انقدر درصد، انقدر پیمنتشه، این اینجوریه، تو انقدر دادی، انقدر باید بدی، انقدر فلان جا، اگه ندی چی میشه، این اگه چجوری فسخ میشه، همه اینا داخل اون قرارداد میاد، بهش میگن عقود. اون سلز اون اگریمنت اولیه است. عقود چیزیه که به شما اجازه میده حتی بتونی با اگه خرید اوور 2 میلیونه بتونی بری باش چیکار بکنی؟ باش گلدن ویزا بگیری. خیلی رسمیت داره چون پیمنت ده. ببین SPA پول آنچنان رد و بدل نشده. اون عقود زمانی میاد، حالا بسته به سیاست ها، ممکن 40% 50% شما پی کرده باشی. اوکی، پیمنت بزرگی رو دادی، بخش قابل توجهی از پول پرداخت کردی. خب چون آف پلن، سکندری و رنتال 3 تا زیر شاخه اصلی هستن که ما روشون تمرکز میکنیم و روشون کار میکنیم، من میخوام اینا رو الان دوباره یک مرور خیلی کلی بکنم، ولی قبلش یه سوال از شما بپرسم به عنوان ایجنت های فعلی و آینده. بفهم. سوال داریم؟ به عنوان ایجنت های فعلی و آینده کدوم مارکت is the safest one؟ کدوم از همه سیف تره به عنوان یک ایجنت؟ ما 3 تا داریم: آف پلن، سکندری، رنتال. چرا؟ دلیل موقته؟ فست مووینگ بهش میگن. ببینیم ما توی بیزینس 2 تا مقوله داریم. هر وقت ما میخوام یک در مورد اینکام و درآمد تو بیزینس صحبت بکنم، میگن بیزنسمن‌های حرفه‌ای معمولاً بهش میگن که ما 2 مدل اینکام یا درآمد داریم تو بیزینس ها: bread and butter و cherry on the top. انگلیسیش یعنی نون و کره، bread and butter.
چری آن تاپ یعنی اون گیلاس بالای رو کیکا دیدی یه گیلاس اون بالاشه حالم میده اولین گازی که میزنی این گیلاس رو گاز بزنی بخوری که ورش میذارن میخورنش. تو بیزینس یعنی چی؟ bread and butter یعنی survival، یعنی زنده ماندن یک بیزینس. شما به عنوان یک شخصی هم در نظر داشته باشید همه شما یک بیزینس فعال زیر یه بیزینس دیگه اید. بروکرج هر ایجنتش خودش یه اسمال بیزنس دیگه، شما داری فعالیت بیزینسی میکنه. پس باید برای اینکه هم شما هم اون چتر بالا سرتون بتونه سروایو کنه ادامه بقا بده باید برد اند باتر یعنی به اندازه زنده ماندن نون و کره داشته باشد. رنتال اینه. رنتال نون و کره بیزینس ریال استیت، درآمد استیبل همیشگی، کمک میکنه که شما سروایو بکنید، زنده بمونید در بیزینس و علاوه بر اون به شما این آپشن رو میده که یک پیس آف مایندی داشته باشید، یک آرامش ذهنی داشته باشید که به چری آن د تاپ برسید. چری آن د تاپ میشه همون ریسیل و آف پلن. ریسیل و آف پلن فرایند آنگوینگ نیست، اتفاقاتی که تو طول یک روند بیزینسی میفته برای شما. یعنی چی؟ یعنی شما به فرض مثال به عنوان یک رنتال ایجنت فعالیت میکنید، دارید خونه رنت میدید، درآمد دارید، تبلیغات داره اتفاق میفته، به شما لید آف پلن میده، اون لید آف پلن رو به فروش میرسونید و یه چری آن د تاپ به اندازه 5 تا 6 تا اجاره یه جا پول بهتون میده. پس اون ایجنتی موفقه که توی هر دوتا لین بتونه حرکت بکنه. چرا خیلی از ریال استیت ایجنت ها وا میخورن، ول میکنن و نمیتونن ادامه بدن؟ حتی سیلز منیجرهای دیولپرها. چرا؟ میچسبه به اون چریه هم خیلی سخت به دست میاد. بعد برد اند باتر هم نداره. بعد در مرور زمان چه اتفاق براش میفته؟ پاکت خالی میشه. بعد میگه مارکت به درد نمیخوره، ریال استیت به درد نمیخوره، نمیشه توش فعالیت کرد. اصلا که داری اشتباه میزنی داداش، داری اشتباه میزنی. اول باید اجاره بتونید بدید، باید اول کولد کال بکنید، باید استیک تو د دسک بکنید، بچسبی به این دسک. من هرس میخورم چون هرسم میدم. اوکی؟ استیک تو د دسک، پیک اپ د فون، کال لندلورد، گت لیستینگز، بری حرف بزنی، بری با سکیوریتی برای خودت لیستینگتو جمع بکنی، بدونی ماهی 5 تا 4 تا اجاره دارم ترانزکشن میزنم، ماهی 20,000 درهم دارم در میارم، I will survive، زنده میمونم، سر برج دوچاره چه کنم نکنم اجاره خونم نمیشم، حالم بد نیست. حالا لید جنریشن داره کار خودش انجام میده، سوشال میدیا داری فعالیت میکنی، داری ویدیو درست میکنی، داری تبلیغات میکنی، کمپینای شرکت داره میره، لید آف پلن میاد با ریت آف ساکسس 2%. فکر نکنی همش قراره از تو مثلا پروژه امار بخره نیم طبقه ها. چری آن د تاپ ها رو شکار میکنی. اما unfortunately متاسفانه همه به جای اینکه برد اند باتر رو شروع کنن میرن از چری آن د تاپ شروع میکنن، ناامیدی و یأس و دیساپوینتمنت اتفاق میفته. پس ایجنتی موفقه که با رنتال شروع کنه، نه اینکه اونو انجام نده ها. باید تو رنتال پیش برید، قوی کار کنید، از کولد کال نترسی. همه جا دنیا هم کولد کال داره بچه، همه جای دنیا رنتال و ریال استیت کولد کال داره. کولد کال چیز وحشتناکی نیست، چیز ترسناکی نیست. بچه ها دیدند که در عرض چه مدت زمان کوتاهی کولد کال اونها رو به لیستینگ رسونده و این لیستینگ متعاقبا تبدیل میشه به کش پول. پس برد اند باتر رو باید راه اندازی بکنید و بعد برید سراغ چری آن د تاپ. یه سری افراد هستن میگن بریم سیلز منیجر شیم. اوکی، میری سیلز منیجر میشی، یه اینکام ثابت 7-8 هزار درهمی هم شاید بهت بده. یه ماه، 2 ماه، 3 ماه، after that goodbye. چرا؟ چون اون چری آن د تاپ زدن خیلی کار سختیه. پس باید بقبولونیم به عنوان کسانی که تازه وارد مارکت هستیم اومدیم توی سیستم، باید حداقل 1 سال 2 سال روی فعالیت‌های رنتالیمون کار بکنیم،
روی توانمندیامون کار بکنیم تا این چرخه بیاد تبدیل بشه به اون اینوستورهای گردن کلوف. شما باید یک پیج اینستاگرام قوی داشته باشید، زیر مجموعه یک شرکت خوب کار بکنید، انقدر کانتنت جنریشن انجام بدید تا نون بشید، شناخته بشید، بر اساس اون افراد به شما اعتماد کنن، تازه بیان ازت سوال بپرسن. اینم به این شکل هستش. حالا اگر سوالی هست در مورد این سه تا لین بیزینسی بفرمایید، در مورد اون موارد قبلی من در خدمتم. پس اول میشه رنتال، بعد میشه سکندری. نه بعد نه. ببین هایرارکیشون نکن. با همه. فقط میدونید بچه‌ها یا هیچ اولویت بندی هم نداره. اتفاقی که اول میفته برای شما و دوم میفته نیست، اینا همه همزمان با هم میره جلو. ولی اونی که میدونید چرا اینا هی تاکید میکنم رنتال؟ به خاطر اینکه افراد از بیرون که نگاه میکنن به ریال استیت، امار داماک بزنم بفروشم پول بذارم جلو، اینا دارن تو ذهنشون، اون اصلا نگاهش نمیکنن رنتال رو، در صورتی که اون رنتال است که تو رو زنده نگه میداره، که تو بتونی فشار بیاری روی خودت، روی سیستمی که توش داری کار میکنی، کانتنت از جنریت بکنه و تو بتونی آف پلن بفروشی. یعنی باید همه رو با هم بلد باشید، کنار هم باشه. ولی خیلی ها کولد کالا میترسن از اصلا نمیکنه کولد کال، هر کارش میکنه کولد کال نمیکنه. کسی که کولد کال نمیکنه به درد ریال استیت نمیخوره، چون شما نمیتونید آف پلن فروش باشید و رنتال کار نکنی، سکندری کار نکنی. باید رنتال کار بکنید، مگر اینکه این یه استثنا داره. شما به اندازه 3 سال زندگی در دبی پول داری، ماشین داری، حالا یا خونه داری، یا 3 سال اجاره خونت رو پیش تو جیبت داری، بشین 3 سال کانتنت پروواید کن، عامل کن، فعالیت کن تا برسی به آف چری آن د تاپ رو بزنی بره. اون وقت اینم میشه. اگه هست بفرمایید، اگه نیستم تشریف کل کار. اوکی، سوالی هست؟ من سالم مال جلسه قبل بعد به ریویو هم نرسیده بودم، میتونم بپرسم؟ بفهم. چجوری افراد رو متقاعد کنیم که در امارات سرمایه گذاری کنیم؟ مثلا من امروز 2 نفر دندانپزشک ایرانی میزبانشون هستم و میخوام این صحبت رو باشون بکنم. چه دلایلی بیارم براشون؟ ما 2 مدل مشتری داریم، اینلند، اینجا آفشور، یعنی خارج از سواحل، اونور ایران، هر جای دیگه دنیا. ببینید قبل از اینکه بریم سراغ متقاعد سازی، باید قصدمندی این افراد، آیا اصلا قصدمند سرمایه گذاری هستن توی دبی یا نه؟ ببینید ما نمیتوانیم قصد رو در افراد ایجاد کنیم، درسته؟ جواب سوالتون رو گرفتین؟ دنتیستی که دوست شماست و در ایران فعالیت اقتصادی میکنه، آیا اصلا قصد سرمایه گذاری دارد یا نه؟ ببین یه موقع است من خیلی پول دارم، اصلا قصدم سرمایه گذاری کردن نیست، اصلا قصد کاری ندارم کجا، اصلا فرض تو ایران میخواد سرمایه گذاری، اصلا قصد سرمایه گذاری داره. اگه قصدمندی وجود داره، اون وقت شما میتونید اینو شکلش بده به سمت دبی. پس سنجش شماره 1. شماره 2، اگه قصدمندی اینوستمنت وجود دارد، تمایل و اینتنشن وجود دارد، حالا شما باید بیایید در انسان‌ها همه قیاس میکنن. مگه نمیخواد سرمایه گذاری بکنه؟ کجا میخوای سرمایه گذاری بکنی؟ میخوام تو ایران شمال برم زمین بخرم، اونجا بسازم، بفروشم، ویلا بسازم. یه هیستوری از خرید و فروش شمال بیار براش، آینده یه دونم از اینجا بیار، از 2022 تا چون 3 سال طول میکشه دیگه، مثلا تا این مارکت یه باز 3 ساله مقایسه رو براش انجام بده، بگو خب حالا کدوم. اینجوری شما میتونی متقاعد سازی بکنی. سرمایه گذار دنبال سودش میگرده دیگه، دنبال افزایش ارزش افزودهش میگرده. باید بهش بتونی بفهمونی ارزش افزوده دبی از ایران بیشتره. کاری که ما مثلا با کسی که به فرض مثلا تو کانادا زندگی میکنه میگه آقا تو کانادا تو اگه بری یه دونه، حالا به نامش میگن کاندومینیوم یعنی آپارتمان، بری یه کاندومینیوم یا کاندو بری بخری، کاندو یه خوابه که به اندازه هم یه خوابای اینجا 40 50 متر بخری، باید بری یا کش $400,000 کانادایی بدی که تقریبا میشه 1,100,000 درهم، یا اینکه بیای بری 80,000 تا داون پیمنت بدی، کلی داکیومنت، اینقدر داکیومنت بدی بانک‌ها کانادا تا بهت 80% رو مورگیج بدن
و تازه حتما باید یا مقیم دائم باشه یا سیتیزن کانادا باشه. در این صورت بهت نمیده. خب حالا گیرم آقا کش هم داری 400,000 تا رفت اینم خریدی. حالا بیایم 2022 تا 2026 کانادا رو نگاه کنیم. خونه‌ای که در 2022 بوده 400,000 تا الان 270,000 تاست. مارکت ریخت. آقای دونالد ترامپ نازنین ترکوند کانادا. پس کرونا و ترامپ میکس و مستر کردن با هم دیگه و زدن این زمین در به داغون شد. کانادایی میدونه اگه رفت پول کرد تو مسکن بدبخت میشه. میریزه. 200,000 تا 300,000 تا خونه‌های مثلا 5-6 میلیون دلاری، 1 میلیون دلار، 1.5 میلیون دلار با ضرر اومدن بیرون از توش. پس طرف این ذهنیت وقتی بهش بدی بیا بگی خب حالا اینو می‌خری 1,100,000 درهم از اونی که 2022 خریده 1,100,000 الان مارکت ولیوش شده 2 میلیون درهم. حالا آقای خریدار، خانم خریدار کدوم؟ با دیجیت و عدد و رقم میتونی توجیهش بکنی که این بهتره. ایران هم همینطور. ایران هم خیلی ایران که دیگه وطنمونه خیلی راحت‌تر میتونیم نظر بدیم که چه اتفاقاتی توش میفته. دیگه از حرم الشمس دارید میبینید. دیگه سوال؟ پس نامبر خیلی مهمه، عدد رقم هم. ولی اول قصدمندی. بچه‌ها هیچ وقت آدم‌ها رو نمیتونید، من راحت باشین، نمیتونید قصدمندشون بکنید. مخصوصا چرا؟ برای چی میگم اجاره هلو برو تو گلوه؟ یارو نیدیه. آقا صاحبخونه میخواد خونه رو بده اجاره دیگه و نمیخواد که بگیره بذار سر قبرش که میخواد بدش اجاره. دیگه تو قرار نیست تازه بری که ببین عزیزم اگه خونه‌تو بدی اجاره درآمد داری. یارو میدونه میخواد بده اجاره. گیر نیستی تازه تو کله یارو قصدمندی ایجاد کنی. اینوستور قصدمندی اگه بخوای براش ایجاد کنی چرا بعضی از اینوستورها یه سال داری باش بک و فورث میکنی تا بیاد ازت بخره؟ چون اصلا نیست تو باغ، تازه میخوای بیاریش تو باغ. بیا ببین اینوستمنت خوبه، بیا این پولاتو حاج آقا از تو بالش در بیار، بیا اینوست بکن، تازه بیا اینو به اینوستمنت راضی کنی. بعد حالا بگی حالا چرا زیر سرم باد باشه مالم، اون شمال خودمون میرم کنم. حالا بیا ثابت کن بابا زیر سرت نه، اینور خلیج فارس بیا اینجا این کارو بکنی بهتره. پس برای همین میگم آف پلن زمان بره، طول میکشه، اینوستمنت این پروسه پیچیده است، ولی اگر هم بشه چری آن د تاپ خیلی خوشمزه است. ولی خب برد باتر داشته باشیم فعلا دیگه، این خیلی موضوع مهمیه. نوکو جونم شاید خیلی خیلی مربوط نباشه ولی اینجوری تجربه بشه. مثلا الان توی این شهر مرسدس بنز دلخاطی بله که الان تابلوی آبی لانچ شده ولی اون تابلو اصلی لانچ نشده. خب یه مشتری مایله خرید بکنه اما خب مطمئن نیسته حالا اگه این تابلو آبی لانچ شده خرید کنه بهتره که صبر بکنه اون اینه. کاملا جواب سوال مشخصه. صبر کرد تا برسی پر اسکوئر فیتش میره بالاتر. همیشه همینجوره. 3-4 تا تاور که داری 1 و 2 که میاد 3 و 4ش با قیمت بیشتر از 1 و 2 لانچ میشه. این قاعده است. پس منطقی اینه که همینه که الان هست رو بگیره. حالا این اگه بدون زبان عدد و ریاضی بری به یارو بگی، یارو فکر میکنه تو هولی میخوای پوشی سلزی بهش میگن این انگلیش. You should not sound salesy. خیلی سلزی و فروشی نبود به نظر یارو برسید. میدونی پوش بک میکنن وقتی بهشون سلزی بر اپروچ میکنی. میگه میخواد بندازه. میدونی؟ بهش بگو خیلی خوب نو پرابلم اگه میخوای بریم 3 و 4 بعد میخوام هر وقت لانچ شد، اما بر اساس تجربه و بر اساس چی؟ تجربه و یه چیزی هست که خیلی خوب میتونه به شما کمک کنه. DXP Interact. سایت رو واس کنید DXP Interact. باشه DXP Interact خیلی راحته باش کار کردن. یه 2 روز وقت بذارید DXP Interact رو کن. حالا اونایی که عزیزانی که ایجنت های خودمونن و اونایی که بعد از این دوره ایجنت های ما میشن، اونا رو من حتما به صورت اخص DXP Interact بهشون درس آموزشیش میدم 0 تا 100ش. DXP Interact خیلی راحت میتونه کار شما راحت کنه. یه دقیقه سایت رو وا می‌کنی میگی نگاه کن. اولا این مال بابام نیست، مال DLD. اینجا رو ببین، این اتفاقات نه گروه ها رو واس کن، نه دستشو بگیر ببرش داخل سلز آفیس بگو این عدد حالا تو انتخاب کن. میخوای وایسی تا COD بیاد، نمیخوای بیا تو از A و B بخر. یه اپ میخوام بهتون معرفی کنم، شناسنامه املاک بهش میگن. دبی رست.
زندگی نامه املاک رو به شما میده. دوبای رست خب دوبای رست چه چیزایی رو به شما میگه؟ من اینجا نوشتم کامل براتون میگم. آقا معلم خب. تو ایران سند که بهتون میدادم میرفتیم کجا استعلام میگرفتیم؟ ثبت. ببینیم سند مال خود یارو هست یا نه. دوبای رست خیلی راحت به شما مالکیت ملک رو میده. یعنی میفهمید که مالک ملک کیه، اسمش چیه، مشخصاتش چیه. میخوای به یارو بگی این خونه چقدر زیاد شده، مثلا ریسیل اومده، میگه آقا کجا بدونم این ویلا رو بخرم 5 سال دیگه برای من افزایش داره. تاریخچه سلز رو بهتون میده. پس اونرشیپ رو بهتون نشون میده. سلز هیستوری رو بهتون میده. AI داره ارزش گذاری هوشمند برات انجام میده. ولیو رو خودش کامپیر میکنه، بهت میگه آقا ولیو این ملک از این بازه تا این بازه میارزد. تمام لین میدونی یعنی چی؟ لین یعنی رهن. این که تو رهن کدوم بانکه، چقدر روش مورگجه، مورگج داره، مورگج نداره، اگه مورگج داره به کدوم بانک کانادایی مورگج رو بدهکاره، همه رو بهت میده. یعنی در واقع debts and mortgage رو بهت نشون میده. و اگر کلا آف پلن باشه، زندگی نامه اون پروژه آف پلن شامل اسکرو اکانتش، اینکه اکتیو یا اکتیو نیست اسکرو اکانتش، اینکه چجوری واحداش، طبقه، همه چیزش رو کامل بهتون میده که بتونید به راحتی اطلاعات خوب به کلاینتتون بدید. اون موقع که میگم دبی همه چی رو راحت کرده، واقعا این یک چیز ارزشمنده. تو خیلی کشورهای همچین چیزی ما نداریم. شما تو ایران نمیتونی تشخیص بدی خونه روز اول که صاحب اولش بوده تا الان صاحب پنجمیه میخواد به تو بده چند بوده. باید به حضرت عباس اعتماد کنید چون قسم میخورم بهت میگن اینقدر بوده. ولی اینجا همه چی مستندات و سیستماتایز شده است. Any questions? You're welcome. پس جلسه آینده بریم سراغ بایدها و نبایدها. do's and don'ts. کاری که نباید بکنیم، کاری که باید بکنیم. وقتتون بخیر. مرسی از حضورتون. خداحافظ.